با نام و یاد خدا. من افسانه همامی هستم و با آموزش تنظیمات پیشرفته Hvac در زمینه نحوه اجرای سیستم هوشمند ساختمان تحت پروتکل بازپرو در خدمت شما خواهم بود. ابتدا نرم افزار HDL بازپرو ستاپ تولز 2 را باز می کنیم. پس از شناسایی تجهیز توسط نرم افزار وارد صفحه تنظیمات ماژول می شویم. در این آموزش قصد داریم به بررسی گزینه کانفیگ در سربرگ AC ستاپ و آموزش تب آدر فانکشن بپردازیم. ابتدا وارد سربرگ AC ستاپ می شویم و بر روی گزینه کانفیگ کلیک می کنیم. صفحه باز شده شامل 2 تب می باشد که در ابتدا به بررسی تب تمپرچر مدل می پردازیم. همانطور که مشاهده می کنید در قسمت بالای صفحه که با نام تمپرچر تایپ می باشد بر روی گزینه چوز تایپ کلیک می کنیم. در این کار 2 گزینه C به معنی سانتیگراد و F به معنی فارنهایت وجود دارد که با انتخاب هر کدام دمای نشان داده شده بر اساس مقیاس تعیین شده نمایش داده می شود. کادر بعدی که با نام اپریشن است خود شامل 2 قسمت می باشد. قسمت اول به نام فن می باشد که در مقابل آن گزینه های اوتو، های، مدیوم، لو وجود دارد که می توانیم با کلیک کردن بر روی هر یک از این گزینه ها دور فن مورد نظر را حذف یا اضافه نماییم. برای مثال در صورتی که گزینه لو را غیر فعال کنیم در سیستم تهویه دور لو کار نخواهد کرد. قسمت دوم به نام مود می باشد که در کادر مقابل آن مودهای کاری قابل اجرا توسط ماژول Hvac را نمایش می دهد. این مودها شامل دیهیومیدیفای، اوتو، فن، هیت، کول می باشد و با فعال کردن هر یک توسط سیستم تهویه اجرا خواهند شد. و در کادر آخر در پایین صفحه نیز گزینه‌ای به نام اکو مود وجود دارد. در صورتی که این گزینه را فعال نماییم، هنگامی که دمای ست پوینت از دمای محیط عبور کند و یا مساوی دمای محیط شود، سیستم به صورت اتوماتیک خاموش می شود. در صورت غیر فعال کردن این گزینه، سیستم پس از رسیدن به ست پوینت به فعالیت خود ادامه می دهد. در بخش دوم بر روی سربرگ تمپرچر رنج کلیک می کنیم. همانطور که مشاهده می کنید این صفحه به 4 بخش تقسیم شده است که هر قسمت شامل تنظیمات بازه دمایی هر مود می باشد که در هر کدام می توان مقدار مینیموم و ماکسیموم دمای قابل استفاده توسط کاربر را تعیین نمود. پس از پایان تغییرات بر روی آیکون سیو کلیک می کنیم تا تغییرات ذخیره شود. در اینجا تنظیمات مربوط به سربرگ AC ستاپ به پایان می رسد. در بخش سوم به بررسی تب آدر فانکشن می پردازیم. بر روی سربرگ آدر فانکشن کلیک می کنیم. این صفحه به 2 بخش کلی تقسیم می شود. بخش اول با عنوان هاست فانکشن می باشد. در این قسمت شما می توانید یک ماژول Hvac را به عنوان دستگاه اصلی یا مستر در نظر بگیرید و سایر ماژول‌های دیگر به عنوان زیر مجموعه یا اسلیو مطابق با فرامین دستگاه اصلی عمل خواهند کرد. برای استفاده از این قابلیت می بایست گزینه هاست اینیبل را فعال نمایید. سپس در قسمت هاست چنل می توانید مشخص کنید کدام یک از کانال های ماژول Hvac به عنوان مستر در نظر گرفته شود. پس از فعال کردن این قسمت می بایست آدرس ماژول هایی که می خواهند به عنوان زیر مجموعه یا اسلیو عمل کنند را وارد می کنیم. برای این کار به قسمت دوم که تحت عنوان The Properties of each Self in Host Mode مراجعه می کنیم. سپس در قسمت اسلیو نامبر شماره دستگاه را مشخص می کنیم. شما می توانید تا 8 عدد دستگاه را به عنوان زیر مجموعه استفاده نمایید و در قسمت استاتوس نیز می بایست گزینه اینیبل را فعال کنیم تا حالت اسلیو برای دستگاه فعال شود
و در آخر نیز میبایست دیوایس آیدی، سابنت آیدی و چنل مربوط به دستگاه زیر مجموعه را وارد نمایید تا دستگاه بتواند با مژول اصلی ارتباط برقرار نماید. امیدوارم این آموزش مورد توجه شما عزیزان قرار گرفته باشد و پیشنهاد می‌کنم برای مشاهده سایر آموزش‌ها ما را در فضای مجازی دنبال کنید. جهت کسب اطلاعات بیشتر و حضور در دوره‌های آموزشی می‌توانید به وبسایت دفتر مرکزی HDL در ایران به آدرس زیر مراجعه کنید. روز خوش و ایام بکام.